درود به شما زبان آموزان گرامی. امین بنی جمالی هستم و امروز قراره یه درس دیگه از کتاب مهم دیسکاشن ایمپکت ولیوز رو با هم دیگه بخونیم. این نکته هایی که توی این دوره بهتون میگم خیلی مهم و کاربردیه و به دردتون میخوره. چرا من بهتون میگم هر جلسه رو چند بار ببینید و جمله هاشو خودتون با صدای بلند بخونید تا قشنگ توی ذهنتون بمونه، یا اینکه نکته هاشو یادداشت کنید، چون بعدن که دارید یه فیلم میبینید یا یه کتاب میخونید دوباره به این نکته ها برخورد میکنید و اون وقت خوشحال میشید که اینا رو شما قبلا یاد گرفتید. شاید دفعه اول که هر کدوم از جلسات رو میبینید براتون کمی سخت باشه، اما حتما درس ها رو ادامه بدید و پیوسته ببینیدشون، چون نکات مرتب براتون تکرار میشن تا شما اونا رو راحت تر یاد بگیرید. خب بریم این جلسه رو با همدیگه شروع کنیم. مثل همیشه اول متن براتون خونده میشه و شما فقط گوش میکنید. Embarrassing mother. Embarrassing میشه چیزی یا کسی که باعث خجالت شما میشه، خجالت آوره. حالا embarrassed میشه کسی که خجالت زده شده، خجالت کشیده. Risa, I just saw your mom. It's so cool that she dresses that way. She looks so young and hip. Young? Hip? Ugh, she's so embarrassing. She's driving me crazy with the way that she's always trying to wear young clothes and talk to you guys about music and stuff. But I don't mind at all. I really like your mom. She's fun. It's not fun for me. It's been crazy ever since her 40th birthday. She's been trying to act like she's our age or something. It's just wrong. She wants to go shopping at the same stores as me, and half the time I can't even find my fashion magazines because she borrows them. Really? She bleached her hair, she started wearing these little tops and short skirts, and now she says she might get a tattoo. No way. If she does that, I seriously won't go out in public with her anymore. I think it's kind of cool that she wants to be your friend. She's a lot better than my mom. With her, it's always, where are you going? When are you coming back? Who are you going with? I mean, I would love it if she took me shopping or asked me for fashion advice. Yeah, but my mom has gone completely overboard. And my dad, too. I mean, he isn't any help. He says she looks prettier and sexier than ever. You are just like a good wine, he says, more delicious with age. Ew. Ew. It's disgusting. خب بریم سراغ توضیحاتش. نکات گرامری هایلایت قرمز، اصطلاحات مهم زرد و حروف اضافه با سبز مشخص شده براتون. I just saw your mom. فرقش با این که بگه I saw your mom، فرق اینا چیه؟ اینه که منظورش خیلی قبل نیست، همین یه ذره قبله، پیش پای شما، همین الان مامانتو دیدم. اما خب چون بازم زمانش گذشته، از زمان گذشته استفاده میکنه. توی جلسه قبلی هم داشتیم I just saw your mom. توی این سه تا خط اولی 3 بار از so استفاده کرده. اینجا برای تشدید صفت بعدش استفاده شده. معنیش میشه خیلی، مثلا so strong، خیلی قوی. That way یعنی اونجوری، میگه خیلی باحاله که اونجوری لباس میپوشه، یعنی همونجوری که خودت هم میدونی دیگه. دقت کنید که هر کلمه میتونه معنیهای زیادی داشته باشه، مخصوصا توی مکالمه کاربردشون خیلی میتونه تغییر کنه. مثلا that way معنیش اینجا نمیشه اون راه، با توجه به موقعیت معنیشو متوجه میشید. و به اس سوم شخص مفردم دقت کنید، dresses، looks. خب اینجا اولا که drive somebody crazy یه اصطلاحه، یعنی اعصاب یکی رو به هم بریزی، دیوونش کنی. حالا زمانش am is are به همراه فعل ing دار میشه present continuous، یعنی حال استمراری، یعنی الان داره یه کاری پیوسته انجام میشه، داره دیوونم میکنه، با این کاراش اعصابمو به هم ریخته یا داره به هم میریزه. نکته مهم، فرق این دوتا چیه؟ She's driving me crazy و she drives me crazy. اولی present continuous، حال استمراری، یعنی الان داره این کارو میکنه، نمیگم همیشه اینجوریه، الان با این کارش داره منو دیوونه میکنه. دومی present simple، حال ساده،
این یعنی همیشه اعصابمو به هم میریزه، انگار یه عادت شده براش، همیشه همینه. حالا یه کمی جلوتر بازم حال استمراری استفاده کرده، اما این دفعه با کلمه always. اینو جلسه قبلی هم داشتیم. این که present continuous رو با always استفاده میکنی یعنی داری از یه عادت بد اعتراض میکنی و میگی خیلی اذیتت میکنه این عادت همیشگیش. مثلا he is always driving me crazy. معنیش هم میشه مثل دومی، همین حال ساده که بالا داشتیم. پس حواستون به معنی‌های این سه تا حالت باشه چون خیلی نزدیک همن. بازم اینجا داریم with the way that، یعنی اونطوری که، اونجوری که. میگه دیوونم کرده اونجوری که همش تلاش میکنه لباسای جوان پسند بپوشه. You guys یعنی شماها، شما بچه‌ها. میگه فقط تو رو نمیگم، تو رفیقامون. You guys. And stuff اینو میتونید آخر هر چیزی اضافه کنید. مثلا music and stuff، موزیک و این چیزا. books and stuff، کتاب و این چیز میزا. I don't mind اینم جلسه قبلی داشتیم، یعنی اذیت نمیشم، مشکلی نداره. خب 2 تا زمان مهم که خیلی شبیه به همن، حال کامل present perfect و حال کامل استمراری present perfect continuous. چجوری درست میشن؟ اولی have یا has با قسمت سوم فعل، دومی have یا has با been با فعل ing دار. کلا هر دوتا اینا تأکیدشون چیه؟ میگه یه کاری از قبل شروع شده که زمان شروعش هم مهم نیست و تا الان ادامه داره و الان نتیجهشو میتونی ببینی، هنوز مشهوده. مثلا I have seen Paris یعنی پاریس رو قبلا دیدم، زمانش هم مهم نیست، قبلا. و نتیجهش الان چیه؟ اینه که الان تجربهشو دارم و میتونم واسه تعریف کنم. حالا اگه یه بین بهش اضافه بشه یعنی اون کاره که از قبل شروع شده علاوه بر نتیجهش که الان مشهوده خود اون کارم تا الان ادامه داره. مثلا I've been playing video games یعنی شروع کردم به بازی کردن و تا الان که باهات حرف میزنم دارم همچنان بازی میکنم. نتیجهش اینه که مثلا به کارهای دیگم نرسیدم و خب هنوزم دارم بازی میکنم. خیلی این 2 تا زمان به هم دیگه نزدیکن. نکات مهمشون چی بود؟ یه کاری از قبل شروع شده، زمان شروعش مهم نیست و همین الانم نتیجهش مشهوده. شما هم با همین 2 تا زمان 2 تا مثال مختلف و ساده برای من بنویسید. حالا برگردیم به متن خودمون. بازم it که تا الان توی این دوره حدوداً 3 بار باش برخورد داشتیم معنیش میشه موضوع، اوضاع، قضیه. Ever since یعنی از زمانی که، از وقتی که. It has been crazy ever since her 14th birthday. اوضاع از وقتی که 40 سالش شد خیلی عجیب شده. بازم ببینید crazy هم میشه دیوونه، هم میشه عجیب و غریب و هم میشه باور نکردنی. معنیش با توجه به موقعیت فرق میکنه. خب حالا شاید بگید اینجا هم که بین داریم، پس حال کامل خالی نیست، حال کامل استمراریه. خب نه، بین داریم ولی برای استمراری علاوه بر بین یه فعل هم بعدش میخواد که با ing اومده باشه. مثلا جمله بعدیش She has been trying to. ببینید علاوه بر been یه فعل هست که ing هم داره. ولی این been که توی این جمله ببینیم خودش قسمت سوم فعل be هست و دیگه فعل دیگه بعدش نیومده. پس این زمانش حال کامله. act like یعنی وانمود کردن، یه جور خاصی رفتار کردن. میگه تلاش میکنه وانمود کنه یا یه جور رفتار کنه انگار همسن ماست. or something اینو زمانی میگی که وقتی حرفی میزنی مطمئن نیستی از حرفت. اینو میذاری ادامه جملت. مثلا I think she's upset or something یعنی انگار ناراحته یا اگرم نیست ولی یه چیزیش هست. یا she's a writer or something یعنی انگار اون یه نویسنده است یا نمیدونم یه چیزی تو همین مایه ها. or something. It's just wrong بازم just مثل درس قبلی که داشتیم. قطعاً این عبارت معنیش نمیشه این فقط غلطه. نه، این که معنی نمیده. پس میشه چی؟ هیچی. این از اونایی که معنی واضحی نداره و فقط داری تأکید میذاری روی حرفت. میگی این اشتباهه دیگه، حالا دلیل شاید نتونم براش بیارم ولی اشتباهه. It's just wrong.
Go shopping میشه خرید کردن. The same as میشه مثل، شبیه. مثلا This bicycle is the same as yours. این دوچرخه مثل مال توه. حالا میتونی اون اسم رو وسط این عبارت هم بیاری. مثلا I have the same bicycle as you. دوچرخه‌ای که دارم شبیه مال توه. خیلی چیز پیچیده‌ای نیست، فقط یه به ساختارش باید دقت کنید. Half the time لغت به لغتش میشه نصف مواقع، ولی منظورش اینه که اکثر مواقع. خب اینجا یه کلمه میبینیم که بین دو تا کووت قرار گرفته. این نشونه چیه؟ ببینید وقتی میخواید یک کلمه رو به حالت طعنه بیان کنید از این علامت استفاده میکنید. موقع نوشتن همینجوری استفاده میشه که تو این متن میبینید، ولی موقع صحبت کردن میتونید از دستاتون هم کمک بگیرید تا این حالت رو نشون بدید. منظورم چیه؟ مثلا مادر شما به شما میگه من از دوستات خوشم نمیاد. منظورش اینه که اینی که شما بهشون میگی دوستات به نظر من اصلا دوستت هم نیستن، یعنی داره به حالت طعنه به شما میگه. یا مثلا شما متوجه شدی که همسرت به جای اینکه بره سر کار با رفیقاش رفته بیرون. وقتی میبینیش بهش میگی سر کار خوب بود؟ منظورت اینه که متوجه شدم نرفتی سر کار. حالا تو متن خودمون کلمه borrow به معنی قرض گرفتن داخل 2 تا کووت هست. میگه مجله هامو نمیتونم پیدا کنم چون مامانم اونا رو به اصطلاح قرض میگیره. منظورش اینه که اصلا پس نمیده بهم، قرض نمیگیره، کلا برمیداره برای خودش. اینجا که گفته these little tops and short skirts، این یه کمی حالت اعتراضی داره، یعنی از این همین تاپ های کوچیک و دامن های کوتاه. No way یه اصطلاحه که وقتی تعجب میکنی میگی، یعنی امکان نداره. No way. بازم اینجا کلمه if میبینید که نشون دهنده جمله شرطیه. خیلی دربارشون حرف زدیم. If she does that, I won't go out in public with her. اگه اون کارو بکنه دیگه باهاش تو مکان‌های عمومی نمیرم. جمله شرطی نوع چندمه، اینو شما به من بگید. In public تو مکان‌های عمومی، تو جمع. Go out with 2 تا معنی داره. یکیشو درس اولم داشتیم، میشه با هم تو رابطه بودن، و یکیش هم میشه با کسی بیرون رفتن. Kind of یه جورایی، تقریباً. بعضی وقتا تو مکالمه هم میشنوید که میگن kinda. A lot better than خیلی بهتر از. With her it's always. ببینید اینجا میخواد مامان خودشو با مامان دوستش مقایسه کنه و اعتراض کنه و بگه مامان من همش فلان کارو میکنه. هی میگه کجا میری، با کی میری، کی بر میگردی. این جمله رو که میخواد بگه با این شروع میکنه. With my mom it's always where are you going, when are you coming back, who are you going with. یه یادآوری مهمم اینجا داشته باشیم. Who are you going with؟ با کی داری میری؟ یا با کی میخوای بری؟ یادتونه حال استمراری present continuous هم میشه کاری که الان داری میکنی و هم مهمتر از اون میشه کاری که برای آینده برنامه‌شو گذاشتی. Who are you going with right now? Who are you going with tomorrow? هر دوش حال استمراری با معنی‌های مختلف. دیگه توضیح نمیدم، اینو حتما یادتونه. بازم if جمله شرطی نوع چندم اینم شما بگید. I would love it if she took me shopping. خیلی دوست دارم اگه منم برای خرید با خودش ببره، ولی اینجا میدونه که احتمالش کمه، برای همین فعل گذشته استفاده کرده. و ادامه جمله هم باز یه جمله شرطی دیگه است، ولی دیگه از قسمت اولش فاکتور گرفته. یعنی اگه قسمت دومش هم میخواست کامل بگه میگفت I would love it if she asked me for advice. خیلی دوست دارم اگه نظر منم بپرسه، ولی میدونه که نمیپرسه، احتمالش کمه. چرا؟ چون جمله شرطی نوع چندم قرار شد اینو شما بگید. Ask somebody for advice یعنی نظر کسی رو پرسیدن، از کسی مشاوره خواستن. Has gone بازم زمانش حال کامله، present perfect. have یا has با قسمت سوم فعل. دیگه توضیح اضافه نمیدم، اینا همه رو بررسی کردیم. Go overboard اینم یه اصطلاحه، یعنی از حد گذروندن، شور یه چیزی رو در آوردن. He isn't any help
یعنی اصلا کمکی نمیکنه تو این مسئله، هیچ کاری نمیکنه. این عبارت ثابته. مثلا میتونید بگید You aren't any help. تو اصلا کمکی نمیکنی، فایده ای نداری. Whenever این عبارت معمولاً با یه صفت چی میگن تفضیلی؟ آره با یه صفت تفضیلی میاد. مثلا خوشگل‌تر از همیشه prettier than ever، باهوشتر از همیشه smarter than ever. اینجا گفته خوشگل‌تر و جذابتر از همیشه. یه نکته جالب که توی کتابا زیاد میبینید، وقتی میخواید بگید یکی یه چیزی رو میگه، مثلا میگید He says you're beautiful، میگه تو خوشگلی. حالا اگه حرف اون شخص طولانی تر باشه، مثلا 2 تا جمله باشه، این he says رو میشه بیارید وسط اون 2 تا حرفی که زده. مثل همین مثال اینجا، جمله اون فرد رو تکرار کرده اما وسطش گفته he says You're just like good wine, he says, more delicious with age. اینجا just یعنی درست مثل، دقیقاً شبیه به. تو درست مثل شراب خوب میمونی، هرچی ازت میگذره خوشمزه تر میشی. With age یعنی هرچی سنت بیشتر میشه، هرچی زمان میگذره. Disgusting میشه حال به هم زن. خب خود این کتاب برای این درس بعضی از کلمه‌های جدید رو معنیاش آخر کتاب براتون نوشته. لغات جدید این درس اینا بودن: cool و hip، جفتشون میشه باحال، خیلی عالی. embarrassing، اینو اول درس گفتیم. drive someone crazy، اعصاب یکی رو به هم بریزی، ناراحتش کنی. bleach یعنی دکولوره کردن مو. این کلمه دکولوره که میگن ریشه فکر کنم فرانسوی داره. tattoo که میشه تاتو و go overboard، اینم که گفتیم یعنی شور یه چیزی رو در آوردن. خب اینم از درس 6 از کتاب Impact Values، یعنی بخش اول این کتاب تموم شد و جلسه بعدی این 6 تا درس رو با هم دیگه مرور میکنیم و اگه نیاز باشه تمریناشو با هم حل میکنیم. یعنی پرونده بخش اول رو کامل میبندیم. اگه سوالی دارید حتما تو کامنت از من بپرسید، من خودم جوابتون رو میدم. امین بنی جمالی هستم، تا جلسه بعدی مراقب خودتون باشید.